سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوب و خوش باشه. خوشحالم که دوباره کنارتونم و مرسی که همراه منی. امروز آوردمتون جایی که اگه به کالاهای دیجیتال و لوازم الکترونیکی علاقه دارین، مثل موبایل، لپتاپ، کنسولای بازی، لوازم جانبی، انواع ایرپاد، هدفون، کالاهای الکترونیکی جدید و بروز دنیا اینجا معدنشه. پس این ویدیو رو تا انتها اصلا از دست ندین. از وقتی هم که یکی از بهترین و معروفترین سوپر استارهای ایران محمد رضا گلزار بازیگر کشورمون توی این مرکز خرید فروشگاه زده، حسابی سر و صدا کرده و ترکونده. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشین و ممنون میشم حتما نظراتتون رو تو کامنت ها برام بنویسید و با لایک و سابسکرایبتون از من حمایت کنید. اینجا پاساژ چهارسوی تهرانه که تو خیابون جمهوری به مرکز شهر تهرانه و به عنوان مرکز لوازم و کالاهای دیجیتاله و اکثر برندهای روز دنیا توی این مجموعه شعبه دارن. همونطور که دارید میبینید از این مرکز خرید استقبال خوبی شده و با اینکه من این ویدیو رو براتون اول هفته ضبط کردم، کلی جمعیت اینجاست و هر چقدر که به آخر هفته و غروبا نزدیکتر میشیم ازدحام جمعیت اینجا خیلی بیشتر میشه. تنوع محصولات توی این مرکز خرید خیلی بالاه، 7 طبقه داره و از اون جذاب‌ترینه که یه طبقهش به فودکورت اختصاص داده شده که بعد از کلی گشتن و خرید کردن میتونید حسابی استراحت کنید.
از خوبیای این مرکز خرید اینه که تنوع بسیار بالایی داره و از اونجایی که اکثر فروشگاه‌ها عمده فروش هستن و خیلی‌ها برای خرید عمده مغازه‌هاشون اینجا میان، قیمت‌هاشون به نسبت خیلی خوبه، تنوع بالا داره و شما میتونید کلی بگردین و جنس مورد نظرتون رو خریداری کنید. شاید خیلیاتون اسم پاساژ علایالدین رو شنیده باشید که دقیقاً کنار پاساژ چهارسو قرار داره و پاساژ علایالدین هم بورس عمده فروشی و لوازم جانبی موبایل و اینجور چیزاست، اما از وقتی که پاساژ چهارسو افتتاح شده جمعیت و استقبال از این مرکز خرید به نسبت علایالدین خیلی بیشتر شده.
650. من بذار بیام بالا ببینم و عکس بگیر ازش برام بفرست. خب طبقه چندمی؟ باش حالا تو کارتو بکن، من دارم کارم میکنم.